سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این مدل رو انتخاب کردم که به این صورت هستش، از بافت توری و از بافت رکن تشکیل شده. این قسمت نمای روی بافت هست به این شکل دوستان و این هم قسمت پشت بافت هستش. برای این بافت دوستان باید به این صورت دونه سر بندازید که باید مضربی از عدد 16 باشه. اگر بخواید لباسی ببافید باید این تناسب رو رعایت بکنید و 2 تا دونه هم در انتها برای حاشیه باید در نظر بگیرید، یک دونه برای سمت چپ و یک دونه هم برای سمت راست. ببینید این قسمت توری 8 تا دونه در نظر میگیریم و برای قسمت رکن هم 8 تا، یعنی این دوتا با هم میشه 16 تا. الان من ببینید 1 2 3 4 تا این قسمت ها رو میخوام براتون بافتش رو توضیح بدم. میشه هر کدوم 8 تایی دیگه، میشه 4 8 تا 32 تا. بعد یک دونه هم این سمت برای حاشیه، یک دونه هم این سمت برای حاشیه، میشه 4 8 تا 32 تا با 2 تا میشه 34 تا. من 34 تا دونه سر میندازم و روی اون 34 تا براتون بافت رو توضیح میدم. امیدوارم که خوشتون بیاد و اگر خوشتون اومد با لایک و کامنت از کانال حمایت بکنید. دوستان اگر آماده هستید بافت رو با هم شروع میکنیم. خب رج اول رو به این شکل باید شروع بکنید دوستان. دونه اول که حاشیه هست از میل خارج میکنم نبافته. خب الان باید 8 تا دونه رو به صورت بافت توری که این قسمت هست ببافیم. میام 2 تا یکی میکنم و یک ژوته میزنم. 2 تا یکی میکنم، یه ژوته میزنم. دوباره 2 تا یکی، یک ژوته. به این صورت 2 تا یکی، یک ژوته، 2 تا یکی، یک ژوته. الان دونه هام رو میشمارم، باید 8 تا به این صورت باشه. دونه اول که حاشیه است شمرده نمیشه. 1 2 3 4 5 6 7 8. پس 8مین دونه به صورت ژوته هستش دوستان، به این صورت. حالا 8 تا دونه رو بعد به شکل بافت رکن ببافیم. 1 2 3. بافت رکن هم همیشه من از زیر می بافم. 4 5 6 7 8. خب بعد دوباره تکرار میشه دیگه. حالا دوباره بافت توری، بافت رکن. الان رکن رو بافتم، بافت توری هستیم. 2 تا یکی میکنم، این یک دونه، یه ژوته، 2 تا. دوباره 2 تا یکی میکنم، 3 تا، یه ژوته، 4 تا. 2 تا یکی، 5 تا، یه ژوته، 6 تا. 2 تا یکی، 7 تا، یه ژوته، 8 تا. خب بعد دوباره بافت رکنم رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و دونه آخر رو هم از زیر میبافم برای حاشیه. این رج اول. خب رج دوم، دونه اول رو نبافته در میارم. خب الان این 8 تا که رکن هستش دیگه، باید از زیر ببافیم رکن ها رو، درسته؟ خب الان من 8 تا از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8. خب الان رسیدیم به این قسمتی که توری هست و ژوته داریم. باید این 8 تا رو دوستان توی این رج همه رو از رو ببافید. 1
2 3 4 5 6 7 8. خب اینا رو از رو بافتم. دوباره رسیدیم به بافت رکن. 8 دونه از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8. الان رسیدیم به بافت که ژوته داره و بافت توریمون هست. 8 دونه باید از رو ببافیم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 7 8 و دونه آخر رو از زیر میبافیم. خب الان این 2 تا رجی که بافتید دوستان، این بافت ما از تکرار این 2 تا رج به وجود میاد، تشکیل میشه. فقط مثلا وقتی که این قسمت تموم شد ببینید جابجایی داره. ببینید بالای قسمت توری بعد از اینکه الان ببینید 1 2 3 4 تا سوراخ که تشکیل شد جابجایی داره. یعنی اینجا بافت رکن اومده رو بافت توری و روی بافت رکن بافت توری اومده که این مدل به این صورت جابجا که میشه به این شکل در میاد. پس فقط باید این دو رجی که الان براتون توضیح دادم رو یاد بگیرید. الان دوباره این رج رو ببینید دونه اول رو در میارم و بعد مثل رج اول باید ببافم که بافت توریم تشکیل بشه. 2 تا یکی میکردم، یه ژوته میزدم. 2 تا یکی، یک ژوته. 2 تا یکی، یه ژوته. 2 تا یکی، یه ژوته. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد 8 بافت رکن میبافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد دوباره بافت توریمون رسیدم. 2 تا یکی، یه ژوته. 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 ببینید 1 2 3 4 5 6 7 با این ژوته میشه 8 و 8 دونه بافت رکنم رو از زیر میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 7 8 و دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب رج بعد الان مثل رج دوم بافته میشه. یعنی میام بافت رکنم رو از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بافت توریم رو از رو می بافم. ژوته ها رو هم به این صورت ببافید که سوراخش بزرگ بیفته. 3 4 5 6 7 8 بافت رکن رسیدم، از زیر می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8. البته نیازی به شمارش نیستش چون وقتی که به بافتا برسید مشخص میشه. ببینید الان من اینجا رسیدم، بافت توریم رسیدم، از رو میبافم. دونه آخر رو از زیر میبافم. به این صورت رج 1 و 2 رو تکرار میکنید دوستان تا ببینید سوراخ ها الان 2 تا داریم، تا این سوراخ های ما برسه به 4 تا. ببینید این قسمت رو 1 2 3 4 تا برسه و بعد جابجایی رو براتون توضیح میدم. پس این دو رج رو تکرار میکنیم. من الان این رو میبافم و بعد براتون توضیح میدم. خب الان ببینید این قسمت رو من بافتم. 1 2 3 4 تا سوراخ داره. خب آخرین بارم که مدل رو زدم 2 تا یکی کردم، ژوته زدم. حالا میایم رج پشت کار رو باید ببافیم و بعد جابجایی ها رو براتون توضیح بدم. دونه اول رو در میارم، بعد اینا رکن هستش به صورت بافت رکن.
میبافم از زیر. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6، 7، 8 و بافت توریم رو از رو میبافم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 بافت رکن 8 تا از زیر. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6، 7، 8 و بعد 8 تا از رو. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8 و دونه آخر رو از زیر میبافم. خب الان این 4 تا دونه 4 تا سوراخ ما کامل شد. 1، 2، 3، 4 تا و میخوایم الان از زیر هستش و این قسمت به پایان رسیده. ببینید این قسمت رو ما الان بافتیم. این قسمت رو بافتیم. الان جابجایی هستش، یعنی روی این قسمت که توری هست باید بافت رکن ببافیم، روی بافت رکن توری ها رو ببافیم. به چه شکل هست؟ 2 تا نکته داره که باید رعایت بکنید دوستان. خب اول دونه اول رو در میارم. من دونه اول رو در میاریم. خب این 8 تایی که بافت توری هستش باید الان بافت رکن ببافیم. خب باید از زیر ببافیم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 این 8 تا از زیر بافته شد، بافت رکن. حالا باید روی بافت رکن بافت توری ببافیم. این قسمت به این صورت بودش که اولین دونه خب دونه حاشیه بود، در می آوردیم و 2 تا یکی می کردیم، بعد ژوته می زدیم. ببینید الان اینجا سوراخ ها رو ببینید. اینجا برعکسه، باید اول ژوته بزنید بعد 2 تا یکی بکنید. بعد 2 تا یکی هم که میخواید بکنید باید دونه ها رو جابجا بکنید، یعنی دونه اول و با دوم رو به این صورت جابجا بکنید که گندمیتون هم صاف در بیاد، هم که باید به این سمت باشه. پس ژوته میزنیم، 2 تا یکی میکنیم و 2 تا یکیمون رو جابجا میکنیم. توی این قسمت حواستون باشه این نکته ها رو رعایت بکنید که بافت تمیزی داشته باشید. یک ژوته میزنم، 2 تا یکی میکنم، اول جابجا میکنم و بعد 2 تا رو از زیر یکی میکنم. به این صورت ببینید الان باید 8 تا داشته باشیم. دوباره ژوته میزنم، 2 تا یکی میکنم، جابجایی دونه ها کار سختی نیستش. من الان چون که زیاد جام درست نیست به این صورت هست. خب ببینید پس 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8 تا رو من به صورت بافت رکن الان بافتم و بعد ژوته زدم، 2 تا یکی کردم، جابجا کردم دونه ها رو، بعد 2 تا یکی کردم. 8 تا هم باید به این صورت داشته باشیم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. خب 8 تامین دونه به این صورت هستش. دوباره اینجا بافت رکن 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. بعد الان دوباره رسیدیم به بافت رکن که باید ژوته بزنم اول. ببینید ژوته بزنم و بعد 2 تا یکی بکنم، جابجا بکنم و بعد 2 تا یکی میکنم. ژوته میزنم، دونه ها رو جابجا میکنم و بعد از زیر به این صورت. ژوته میزنم، 2 تا یکی میکنم
و بعد از زیر میبافم. ببینید الان مدلمون خودشو داره نشون میده، به این صورت هستش، به صورت دالبری در میاد. ببینید بعد رج بعد دونه اول رو در میارم. این قسمتی که به صورت توری هست از رو بافته میشه، دقیقا مثل همون قسمت پایین. قسمت که ژوته داره از رو بافته میشه. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 و قسمتی که رکن هست خب از زیر بافته میشه. بعد این قسمت از رو بافته میشه. و این قسمت از زیر بافته میشه. هشتا دونه حاشیه در رفته اینجا. دونه حاشیه رو هم از زیر میبافیم. به این صورت در اومده دوستان. دیگه باید الان همین کار رو تکرار بکنیم. دونه اول رو در میاریم، بافت رکنمون رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 رسیدیم به قسمتی که توری هستش. گفتیم یه دونه ژوته میزنیم، دوتا یکی میکنیم. ببینید اینجا الان مشخص شده به چه علتی من این دوتا رو جابجا میکردم. ببینید اگر جابجا نکنید به این صورت در میاد. ببینید پیچ خورده میشه. ولی وقتی که دونتون رو جابجا بکنید، ببینید به این صورت اینو اول بگیرید که در نره و بعد این یکی رو بگیرید و بعد اینو بندازید، دوتا یکی بکنید، به این شکل در میاد. ببینید گندمیتون ژوته بزنید، این دوتا رو جابجا بکنید، دوتا یکی بکنید، ژوته. به این صورت هم میتونید دوتاشو در بیارید ولی حواستون باشه در نره. ژوته، دوتا یکی. فقط این قسمت حواستون باشه این نکته رو رعایت بکنید. و بعد رکن ها رو از زیر ببافید. دوباره رسیدیم به این قسمت. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. این قسمت 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. رسیدیم به قسمت توریمون. یه دونه ژوته میزنیم، اینا رو جابجا میکنیم. تکرار هستش دوستان. به این صورت یه ژوته میزنیم و بعد جابجا میکنیم، دوتا یکی میکنیم، یه ژوته، یه ژوته جابجا میکنیم و بعد دوتا یکی، یه ژوته، جابجا، دوتا یکی و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. و بعد دیگه همینطور هی باید تکرار بکنید تا دوباره این سوراخ هایی که اینجا هستش به 4 تا برسه. و بعد دقیقا باید بعدش که تموم شد این رج رو تکرار بکنید، این قسمت پایین رو تکرار بکنید، دوباره این تموم شد قسمت این قسمت رو تکرار بکنید. فقط حواستون باشه قسمت هایی که اول
باید توری رو ببافید نیازی نیست که دونه ها رو جابجا بکنید و به این صورت هستش. خب الان من یه چند تا دیگه از این رو میبافم براتون نشون میدم که به چه شکلی در میاد. الان ببینید من این قسمت رو هم بافتم، تموم شد. 1 2 3 4 تا بافت رکن دارم اینجا و یا 4 تا سوراخ داشته باشم اینجا. دوباره باید جابجا بکنم. الان بالای بافت رکن باید این قسمت توری رو ببافم. دونه اول رو در میاریم، دوباره تکراره. حالا من یه رج دیگه بهتون میگم. نگاه کن، دونه اول رو در میاریم و بعد دوتا یکی میکنیم. دقیقا مثل همون کاری که این ابتدای کار انجام دادید. دوتا یکی میکنیم، یه ژوته میزنیم، دوتا یکی میکنید. دیگه اینجا نیازی به جابجایی نداره. دوتا یکی میکنیم، یه ژوته، دوتا یکی و بعد با یه ژوته تموم میشه. میبینید این سوراخ ها مسیر رو بهتون نشون میده که مثلا اینجا الان ژوته رو زدیم. الان میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8. توی این رج مثل همین رج پایین هستش و با یک ژوته 8 دونمون تموم میشه و بعد این قسمت بالای بافت توریمون باید بافت رکن داشته باشیم. 8 رو از زیر میبافیم. دوتاشو بافتم. 3 4 5 6 7 8 و بعد بالای بافت رکن بافت توری داشته باشیم. تو این قسمت دوتا یکی میکنم اول، بعد ژوته میزنم. دوتا یکی هم به صورت ساده هستش. یک ژوته میزنم، دوتا یکی میکنم و بعد یک ژوته میزنم. 8 دونه به پایان میرسه. دوباره میرسم به قسمت توری، باید رکن ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و دونه آخر رو از زیر میبافم و بعد دیگه تکرار هستش دیگه. رج دوم رو مثل همین قسمتی که براتون توضیح دادم میبافید و همینطور تا انتها که به هر تعداد رج هایی که احتیاج دارید میبافید. به این شکل بافتتون باید در بیاد دوستان. ببینید الان این قسمت هم که براتون نشون دادم به این صورت هستش. این رو با یک نخ دیگه بافتم، یکم نازکتر هستش، به این صورت در اومده، ولی اینو با یه نخ ضخیم‌تر بافتم، به این صورت در اومده دوستان. امیدوارم که از این بافت لذت ببرید و ببافید و خوشتون بیاد دوستان. اگر دوست داشتید عضو کانال بشید، با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.